अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। خاله شما نگران نباشین. این عکس‌ها دست هیچ کس نمیفته. اما دخترم اگه بدت نمیاد اون عکس‌ها رو پاک کن. یعنی منظورم اینه که دیلیتش کنی بهتر میشه. آخه خاله جون گیریم که ما اون عکس‌ها رو پاک کنیم، واسه آکسا که پاک نمیشه. شما نگران اون نباشین، ولی من بهتون التماس میکنم این عکس‌ها دست شهرزاد نیفته. زندگی من نابود میشه. اون خیلی شکاکه، شما نمیدونین، شاید طلاقم بده. اون 2 روز پیش اینقدر اینو زد دقیقاً 2 روز افتاد تو تخت خواب. باورم نمیشه که داداش شهرزاد همچین کاریو کرده باشه. بیچاره دخترم خیلی مظلومه. خودمم باورم نمیشه. هر چند روز یه بار الکی میگیره میزنتش. خب شاید تو این قضیه تقصیر خود حنا هم بوده باشه. من هیچ تقصیری ندارم، باور کن. ولی کسی منو باور نمیکنه. اون شوهرمه، نمیخوام دربارش حرف بزنم. مامان شما هم ساکت باشین لطفا. باورتون نمیشه. هر 2 روز یه بار میشینه با دوستاش مشروب میخوره و وقتی برمیگرده خونه به دخترم ظلم میکنه. واقعا میگی؟ رامشا بس دیگه، ساکت. حالا شما در اون مورد نگران نباشین. ممنونم دخترم. خدا ازت راضی باشه. خوشبخت بشی ایشالله. پاشو بریم عزیزم. از همتون ممنونم. بریم. خدا حافظتون. نگاه کردین چقدر راحت دروغ گفتن و رفتن؟ نه تنها زبونشون، چشاشون هم دروغ میگفت. رامشا چرا الکی تو زندگی دیگران دخالت کنی؟ واقعا چقدر راحت داداش شهرزاد خراب کردن و رفتن. دوستاشونم. ببین چی میگم الینا، تا وقتی چیزی که اینا گفتن و با چشم خودمون نبینیم اصلا نباید باور کنیم. درسته. شهرزاد امروز زود اومدی؟ شهرزاد ببینم حالت خوبه؟ چرا انقدر رنگت پریده؟ یه هفته پیش پول آوردم و داخل کمد گذاشتم، ولی الان میبینم 200,000 تاش کمه. تو راست گفته بودی، تو خونه پول نگه داشتن امن نیست. همونم شد، 200,000 تا گم شد. من چقدر بهت گفتم پول زیاد تو خونه نذار. تو خونه خدمتکارا هستن شهرزاد. اصلا نمیفهمم.
اینا خدمتکارای قدیمی هن، چطور میشه شک کرد بهشون؟ قبلا از این اتفاقا نمیافتاد. منظورت از این حرف چی بود؟ چرا واضح نمیگی شک داری من پولا رو دزدیده باشم؟ چت شده هنا؟ منظور من اصلا این نبود. پس منظورت چی بود؟ تو چرا انقدر ناراحت شدی؟ چون تو به هم شک میکنی شهزاد. من شک نمی کنم، فقط میپرسم. بی خیال، فقط 200,000 تا بود. شاید خودم خرج کردم. راحت باش. واسه شما رقم کمیه، ولی واسه من خیلی بزرگه و محض رضای خدا دیگه به هم این احساسو نده که من از یه خانواده فقیرم و قابل اعتماد نیستم. مشکلت چیه هنا؟ چرا حرفو یه جای دیگه میبری؟ اگه تو خونه چیزی گم بشه من از هر کسی میتونم بپرسم، و اگه از اتاق گم بشه که من از تو میپرسم، مگه نه؟ شهزاد ازم 1000 بار بپرس، ولی یه جوری نپرس که به خودم شک کنم. ازم معذرت بخوام. باشه، من معذرت میخوام. گوش کن، نگران نباش، پیدا میشه. من دعا میکنم. تو برو دوش بگیر، من به نوری میگم غذا رو بکشه. باشه؟ باشه. آهای، تو چه فکری هستی؟ چیزی نیستش، فقط راجع به اسین باید بیشتر فکر کنی. بی خیال بابا، تو به خاطر حرفای خاله شهناز و حنا میخوای این وصلت رو به هم بزنی؟ مگه من جواب مثبت دادم؟ تازه تو حرفای حنا رو نشنیدی که داشت چیا میگفت؟ من نه تنها یک کلمه از حرفاشو باور ندارم، تازه به همه حرفاشم شک دارم. بی خیال، باید ببینیم چی میشه. تو بگو، از خانواده شوهرت خبر میگیری یا نه؟ نه دیگه، شما این مامان داداش دیگه واسه خبر گرفتن نیازی به من نیست. به زنگ میزنه؟ آره، زنگ که میزنه و اگه به این محبت میگی گاهی دوست دارم هم میگه. و شما؟ ببین، من که معتقدم دخترها باید از این جور حرفای عاشقانه دوری کنن. آره واقعا چه حرفی زدی؟ آره واقعا چه حرفی زدم. کی میاد ببرتت؟ میاد دیگه. حالا چقدر عجله داری؟ ببینم میخوای من از این خونه زودتر بندازی بیرون؟ ببین، ولی من میخوام قبل رفتنم تو ازدواج کنی که من خیالم راحت بشه. چقدر بچم به فکر منه عزیزم. معلومه که به فکرتم. بیا بشین. این پولو به چه سختی تونستم بیارم؟ این واسط زیاده مگه؟ برای من زیاد نیست، ولی شهزاد قرون قرون حساب میکنه. و طلا؟ طلا نمیشه منصور، به خدا قسم نمیشه. ولی واسه تو همه چی ممکنه. قسم میخورم نمیشه، وگرنه چرا دروغ بگم؟ ببین، من میخواستم
جلو چشم خودت عکساتو پاک کنم. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آمریکا. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. اوه چه عجب. امروز خونه ای؟ مگه بده؟ نه تعجب کردم. به هر حال حاضر شو، خونه ی اسین میریم. چند وقتیه که نه ما پیشش رفتیم نه اون اومده پیش ما. اول چایی بخور. اونجا میریم میخوریم. خب برو دوش بگیر. باشه من میرم دوش بگیرم بیام. کم پیدایی؟ خودت داری تدارکات عروسی رو میگیری که اصلا پیدا نیست. مشخصه دیگه، اگه من تدارک عروسی رو نگیرم پس کی بگیره؟ اینجا آبجی یا زناداش نیست که مسئولیت رو به عهده بگیره. حنا جلوی تو داره این حرفا رو میزنه. من چی میتونم بگم؟ این کسی که بهم چیزی نگفته. نه من فقط نمیخواستم که شما به زحمت بیفتین. دیوونه ای تو؟ چرا به زحمت بیفتیم؟ حنا از این به بعد حواست به همه چی باشه. یه جوری تدارک ببین که همه تعجب کنن. باشه؟ راستی شهرزاد، من نظرم اینه که اول نامزد کنیم، همه چی رسمی بشه. نامزدی چرا؟ مستقیم عروسی میگیریم. آره ولی همه چی باید رسمی بشه مگه نه؟ شما اصلا نگران نباشین. من الان بهشون زنگ میزنم و یه روزو تعیین میکنیم که بریم و یه جشن نامزدی خودمونی بگیریم. خیالتونم راحت بشه. الان دیگه مشکلی نداری؟ عالیه، خیلی خوب میشه. داری عروسی میکنی و اینجوری نگرانی داری؟ من نگران نباشم پس کی باشه؟ ای بابا نگران نباش، من هستم، حنا هم هست، مگه نه؟ حواسمون بهت هست. خیلی ممنون از هر دوتون، این برا من خیلیه. آره حتما باشه. هر جور خودتون صلاح میدونین. اگه میخواین میتونین فردا بیاین. باشه خوبه. خدا حافظتون. اونا تماس گرفتن، میخوان فردا بیان. مامان نمیدونم چرا ولی خیلی میترسم. چرا دخترم؟ الینا تو که با اسینم حرف زدی، چقدر پسر خوبی بود. در مورد شهرزاد که حنا و مامانش امروز گفتن من اصلا باورم نمیشه. مامان من از کی دارم بهش میگم ولی این خودشو میزنه به اون راه. خانوم حالا تدارکات عروسی رو بچسب. ای وای یادم رفت بهت بگم، مامان شهرزاد زنگ زده بود، میگفت از گوشی خطبه عقدو بخونن. از گوشی؟ یعنی چی مامان؟ واسه همین من معطل کردم دخترم. گفتم عقد ساده برگزار کنیم ولی از راه دور درست نیست اصلا این کار. شما در این مورد با داداش حرف زدین؟ نه خیر. مامان با داداش مشورت کن. باشه دخترم، هرچی گفت همون کار رو انجام میدیم ولی اگه از طریق گوشی رو قبول کرد دیگه مجبوریم این کار رو انجام بدیم. اوه دیگه عروس شدی دختر. شوخی کردم بابا. چطور؟
هانا یادت نرفته که فردا باید برای بله برون نسیم بریم؟ آره یادمه، چرا فراموش کنم؟ من بازش میکنم. مرسی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. یه لیوان قهوه و یه قرص سردرد بیار. باز از کمد پول گم شده. نمیدونم دیگه باید به کی شک کنم. کی میتونه ور داشته باشه؟ خدمتکارا؟ اما اونا که سال هاست خونم کار میکنن. نکنه هانا؟ اما چرا این کارو میکنه؟ تو نباید من اینجا دعوت میکردی. شهزاد اگه بیاد چی؟ اون اینقدر زود خونه نمیاد. منم الان نمیتونستم از خونه بیام بیرون. شما میخواستین جایی برین نه؟ آقا ما هر جایی بریم. تو به رفتنمون چی کار داری؟ و راستش این که من واسه این تو رو صدا زدم که بگم نمیتونم تنهامو بدم. من دنبالش گشتم ولی همه چی تو گاف صندوق بانکه. من باور نمی کنم که برای تو بیرون کردن طلا ها از بانک سختی داره. آخه تو از من چی میخوای؟ تو رو میخوام. این پولو بگیر و مزخرفاتتو تموم کنه برو. چقدره؟ 2 لک. فقط 2 لک تونستی بگیری؟ او لطفا. سلام علیکم شهزاد، خسته نباشی. داشتیم از تو حرف میزدیم. این داداش دوستمه. بفرم. چایتون سرد شد. ممنونم. بشین بیا شهزاد کنارمون بشین. بهت گفتم منو اینجا صدا نزن، ولی گوش نکردی. پاشو فوراً پاشو برو از اینجا. آره راستی یادم رفت که بهت بگم عکس‌ها رو از گوشی آکسا پاک کردم. منصور خیلی ممنونم. اما تو گوشی من هستش. شهزاد حداقل یه دقیقه کنارش میشستی. الان چی فکر میکنه؟ من حتی نمیشناسمش. کنارش بشینم که چی؟ ولی من که میشناسمش. اون دوست منه. عروسی خواهر ماهینه، واسه همین. حرف نزن، برو حاضر شد. باید بریم مراسم.
از اینکه داداش ماهین اومد اینجا ناراحت شدی؟ هنا این همون نبود که اون روز باش رفته بودی رستوران؟ شناختیش پس؟ آره همونه. یادت بهت گفته بودم تو رو باش آشنا میکنم داداش ماهین، اما بدون دیدنش رفتی. اون روز اتفاقی اونو دیدی ولی امروز اینجا باهاش آشنا شدی. تو فکر نمی کنی که این اتفاقا زود میفته؟ واقعا داداشون روزا رو فراموش نمیکنه. روزای دیوونگی بود دیگه. دیگه بگو چطور میگذره؟ اسین این چیه؟ داداش نمیشد که دست خالی بریم اونجا، واسه همین گرفتم. که اینطور چاییم تموم شد. اسین خبردار شدی که جاویدم ازدواج کرده؟ جاوید ازدواج کرده؟ داداش اسین اینا چیزایی که باید ببریم؟ آره باشه. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آلمان. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. داداش اسین اینا خیلی خوبن ولی به نظرتون الان واسه یه بله برون ساده زیاد نیستن؟ تو اینجور مواقع مقداری پول گذاشته میشه و تموم. زن داداش پول که ارزش نداره، مهمترین چیز هدیه است. اونو که درست میگین، اما شهزاد بهشون بگو که اینجوری دختر یکم بدعادت میشه، توقعش بالا میره. اگه الان این همه چیز ببرین فردا دیگه دنبالتون رو ول نمیکنه. زن داداش هرچی که مال من هست در اصل مال اونم میشه. دقیقاً درست همونجوری که هرچی مال منه مال تو هم هست دیگه. باشه پس بریم، دیر میشه. یه لحظه، شازیه؟ بله آقا. تنوی رو بگو بیاد وسایلا رو ببره تو ماشین. چشم. خب بریم دیگه. بریم؟ باشه. الینا دخترم مبارکت باشه. انشاءالله که خوشبخت بشی. ممنون. دستتون درد نکنه، خیلی زحمت کشیدین ولی نیازی به این همه هدیه نبود. اسین فکر کنم باید انگشتر دستشون کنی. चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी, चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी, तुम थे वो अजनबी थे सामने लापता, जितना मिलते गए होते गए तुम जुदा।
این گردنبند خانوادگیمونه. میدونیم این یادگاری مادرم از مادر بزرگمه. اون همیشه میگفت وقتی شهزاد ازدواج کنه این گردنبند به همسر اون میرسه. امروز اگه مادرم زنده می بود خوشحال میشد. به هر حال من مطمئنم اگه بندازی خیلی بهت میاد. از امروز این مال تو عزیزم. باشه. اینو کی میپوشه؟ از مد رفته. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. شهزاد مطمئنم این از دیدن منصور برگشته که انقدر خوشحاله. چطورم ها؟ خوشگل شدم نه؟ از آرایشگاه میام. اینجا رو استایل جدید مومو ببین. لباسم هم تازه خریدم. ببینم حالت خوبه؟ نه تعریف میکنی نه چیزی میگی. هیچی نیست، من خوبم. نمیدونم مشکلش چیه. بیخیال. اگه نمیخواد بگه خب نگی. ولی خب باید نازمم بکشه دیگه. زن خوشگل و نازش هم براش زیاده این شهزاد خان. آره پسرم، خدا خیلی بهمون لطف کرده. هر چقدر شکرگزارش باشیم بازم کمه. از این خیلی پسر خوبیه، انقدر که هدیه های گرونی واسمون آورده که با دیدنش دلم خوشحال شد. فقط پسرم تو زودتر برگرد که عروسیشون رو برگزار کنیم. باشه خوبه. خدا حافظ. خدا حافظ پسرم. با شنیدنش خیلی خوشحال شد.
خوب شد از شر اون علی عوضی راحت شدیم دخترم. نمیدونم ولی فکر میکنم هنا خوشحال نبود اصلا. راجع به مردم قضاوت نکن. هی خانم، خودت خوب میدونی که چرا دارم اینو میگم. رامشا دخترم باز چرا گیر دادی و از این جور حرفا میزنی؟ مامان من، شما که در مورد هنا خوب میدونی. ولش کنین اصلا. من برم آشپزخونه کار دارم. دخترم تو خوشحالی مگه نه؟ بله خیلی خوشحالم. خداوند همیشه خوشحال و خوشبختت کنه. آمین. من از اول هم همین آرزو رو داشتم. خوشبختی تو میخواستم اما چی کار کنم؟ کار تقدیره دیگه دخترم. راحتی و آسایش تو تقدیره. دختر عزیزم. سورپرایز. ولی اینجوری یهویی اومدن و سورپرایز نمیگن. خب پس بهش چی میگن؟ حمله. اگه تو فکر میکنی حمله است بهتره فکرتو عوض کنی. چیز دیگه ای نمیشه گفت. بزن، این قدش خیلی خوب بود. شهزاد میدونه که اومدین؟ نه اونم نمیدونه. وقتی بیاد میفهمه دیگه. باشه من برمیگردم. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.